سلام بیننده عزیز، خبرهای آخرین تاجیکستان و جهان را من مومین احمدی پیشکش میکنم. امروز 17 اکتبر است. توجه به سرخط موضوعهای برنامه. نزدیکانش گفتند زاده تاجیکستان احسان امینزاده در واقعه حمله در تمرینگاه بلگرادی روسیه کشته شده است. سخنان تنقیدی رحمان به پوتین از نگاه کارشناسان در تاجیکستان و روسیه. مسکو جنگ رو به مصلحت پیشکی سر کرد و پیامدهای آن به ضرر همگان میرسد. مهاجران تاجیک راههای درمان بیماری‌هایشان را جستجو میکنند که در سردی‌های روسیه گرفتار شدند. وقتی آدم روحانی آرام باشد و به فکرم که یک جور گنجش باید در نکنه. ولی شروع کنیم از حمله‌های گسترده روسیه بالای شهرهای اوکراین. بر اثر حمله‌های صبح دوشنبه در شهرهای کیف، دنیپرو و ادیسا اوکراین کم از 6 کس به هلاکت رسید. مقامداران اوکراینی میگویند در منطقه شرقی دونباس اوکراین برخوردها با نیروهای روسیه ادامه دارند. یک هفته این جانب نیروهای روسیه به طور منظم شهرهای اوکراین را هدف حمله‌های هوایی قرار می‌دهند که در نتیجه کم از 19 کس کشته شده است. پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی ابراز داشت که حمله‌های هوایی اخیر توسط بی‌سرنشین‌های به اصطلاح خودکش و یا کامیکادزه عملی شده است. او تاکید می‌کند که این حمله‌ها عزم مردم اوکراینی را نخواهد شکست. شهردار کیف ویتالی کلیچکو در کانال تلگرامی خود نوشته است که صبح 17 اکتبر 28 هواپیمای بی‌سرنشین به هدف‌ها در کیف روانه بودند، ولی نیروهای مدافع ضد هوایی اکثر آنها را بی‌ضرر کردند. نیروهای اوکراین ابراز داشتند که از 43 بی‌سرنشین 37 تاش محو گردانیده شد. وزارت مدافع روسیه در اظهارات ابراز داشته است که صبح 17 اکتبر پایگاه‌های نظامی و نیروگاه‌های تولید برق را هدف قرار داد. تفصیلات تحولات اخیر اوکراین را در سامانه آزادی تماشا کنید. منابع رادیو آزادی میگویند مهراب رحمانوف جوانی 23 ساله تاجیک نفر دومی از تاجیکستان بوده است که در تمرینگاه بلگراد کشته شده است. معلومات بیشتر درباره او هنوز دسترس نیست، ولی رادیو آزادی با مدد کاربران هویت یکی از تاجیکان کشته شده دیگر را در تمرینگاه بلگراد معین کرد و او احسان امینزاده شهروند 24 ساله تاجیکستان بوده است. او از دهه زرگر ناحیه کوشانیان بوده. هفت ماه پیش برای کار به روسیه رفته، آنجا در طرفخانه کار میکرده است. نزدیکانش میگویند اون نیت رفتن به جنگ را نداشت و معلوم نیست که چی طور در تمرینگاه پیدا شده است. حمله به تمرینگاه بلگراد روز 15 اکتبر روی داد. مقامات روسیه آن را کار دو زاده یک کشور عضو اتحاد دولت‌های مستقل و حمله تروریستی خواندند، ولی از هیچ دولت نام نبردند. در این حادثه به گفته مقامات روس 11 نفر کشته و 15 نفر زخمی شدند. آنها در این تمرینگاه برای رفتن به جنگ ضد اوکراین آمادگی می‌دیدند. و برمیگردیم به موضوع دیگر. گیله امامعلی رحمان در یک نشست در شهر آستانه از همتای روسش ولادیمیر پوتین که گفت تاجیکستان و دیگر کشورهای آسیای مرکزی را حرمت کند واکنش‌های مختلفی را به بار آورد. روز 14 اکتبر در نشست آسیای مرکزی و روسیه در قزاقستان غیر انتظار امامعلی رحمان با گله از پوتین گفت که نباید با کشورهای آسیای مرکزی مثل زمان اتحاد شوروی برخورد ناعادلانه شود. چرا امامعلی رحمان با پوتین سخت گفت؟ همکارم خیرامان بقازاده در این باره گزارش دارد. با گذشت چند روز نیز واکنش‌ها به نطق پر احساسی امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در نشست روسیه جمع آسیای مرکزی در آستانه پایتخت قزاقستان پایان نمی‌یابند. ولی اکنون احساسات می‌گذرد و بیشتر نظرهای تحلیلگران بیان می‌شود. فکری که بیشتر گفته می‌شود این است که پرزیدنت تاجیکستان مهمترین ناسازگاری مناسبت‌ها را میان روسیه و دولت‌های آسیای مرکزی آشکارا در میان گذاشت. پرزیدنت ما توانست که همون لحظه‌های مهمترین ناموافقتی سیاست دولت‌های مشترک المنافع را نشان دهد و در اینجا همچون یک پرزیدنت کشور مستقل برآمد کرد و بعضی ها نسبت این مسئله محض از همین نقطه نظر فکر کردن که گویا این بر ضد منفعت‌های روسیه باشد، لیکن اصلا این به منفعت همه کشورهای سابق اتحاد شوروی بود. دولت‌های مستقل در حقیقت نه همه وقت
از طرف پارتنرهایی که شریکان استراتژی آنها درست درک کرده می شوند. منفعت های یکدیگرشان را گوییم که به نظر نمی گیرند و روسیه هم همچنین همین گونه یک خصلت های دارد که با منفعت های ملی دیگرها کم اعتبار می دهد که این سبب نافهمی در بین دیگر خلقها می شود. برخی دیگر از کارشناسان برینند که امامعلی رحمان نه فقط پیام تاجیکستان بلکه ناراضگی همه کشورهای آسیای مرکزی را بیان کرد، هرچند سران آن کشورها سکوت می‌ورزیدند. یعنی به نظر بنده به احترامی روسیه در آن است که چنین قرارهای تقدیرساز به مانند آغاز جنگ در اوکراین رهبریت سیاسی مسکو عادتاً به مصلحت با شریکان و پارتنرهای خود قبول می‌کند. از اینجا برمی‌آید که مسکو جنگ را به مصلحت پیشکی سر کرد و پیامدهای آن به ضرر همگان می‌رسد. البته همه کشورهای کوچک و هم بزرگ و هم کوچک به مانند تاجیکستان و یا قرغیزستان که اقتصاد آنها به روسیه خیلی وابسته است، پیامدهای ناخوش جنگ اوکراین بیشتر تاثیر خواهد کرد. و البته همه شریکان مسکو از استانه تا دوشنبه از این رفتارش شاید ناقدر راضی باشند و شاید حتی آن را همچون یک طرز به احترامی هم بررسی کنند. اما کارشناسی مسائل آسیای مرکزی در مسکو ارکادی دوبنوف میگوید نطق رحمان طرفی دیگری مسئله را نیست که به خودش دخل داشت آشکار کرد. این شاید یک فاجعه خود رحمان باشد، ولی انیق برای مردم تاجیکستان است، چون رهبرش شخصی است که در جای خودش ننشسته است. حداقل او باید کیها از این مقام میرفت و جای را برای نفرانی خالی میکرد که میدانند که چی باید کرد. من به هیچ صورت نه پوتین و نه روسیه را سفید نمی کنم که واقعا هم تاجیکستان را همچون یک مکان ضعیف استفاده کردند. واقعا هم با تایید خود رحمان تاجیکستان مقامش را به حیث یک کشور ناکام تصدیق می کند. ولی در این حالت تنها روسیه گناهکار نیست. اینجا گناه رژیم حکمران در خود تاجیکستان هم هست. تاجیکستان و روسیه دو شریک نزدیک استراتژی به حساب می روند و بزرگترین پایگاه نظامی روسیه در خارج در تاجیکستان جایگیر است. این زمان اقتصادی تاجیکستان به پول مهاجران وابسته است که از روسیه به تاجیکستان فرستاده می شود. امامعلی رحمان از متحدان اساسی ولادیمیر پوتین به حساب می رود و پس از آغاز جنگ در اوکراین پوتین اولین سفر خارجیش را در تاجیکستان انجام داد. مهاجران تاجیک در روسیه میگویند فشار مقامات این کشور و شرایط ناخوب کاری آنها را گرفتار بیماری‌های گوناگون کرده است. مقامات روسیه میگویند در این کشور 2 میلیون مهاجر تاجیک است، ولی مقامات تاجیک شماری آنها را 600,000 نفر میدانند. مهاجران تاجیک بیشتر از کدام درد رنج میبرند؟ در این باره همکارم محمد وفا رحمتزاده گزارش دارد. مهاجران کاری تاجیک در شهرهای روسیه از بیماری‌های مختلف رنج می‌کشند. و گفته پزشکان اکثر مهاجران و درد استخوان، عصب و فشار بلندی گرفتار می‌شوند. احسان حبیبوف مهاجری کاری است، بارکشانی می‌کند. او از کمردردی و درد استخوان گردن شکایت دارد. یا ببینیم کوچخلای اومدم دسترخان روز گردن یکم همی چیش عصبه میگن بسیار عصبانی میشه و درد و بسیار شدن میگیره. اتاق کاری بختیار ستاروف دکتری بیماری های استخوان در شهر مسکو. اکثر مشتریان این پزشک تاجیک مهاجرانی هستند که در ساختمان ها کارهای سنگین را انجام میدهند. بیشترش حالتایی که میشوند که به اهمیتی میکنن، خیلی و کار نکنی نمیشه، کارشون بیاد وزمینن، بعد بیشتر حسابی ستومهره. این پزشک میگوید مهاجران مشکلی روانی نیز دارند. بعد بیشترش عصبانی و مثلا هستن که پوچوشون بیشتر در میکنن، میونشون در میکنن، میون در لکه حسابی همه بیشترش استخوان روز. مصطفی حکیموف در حجره بیماری‌های عصب و مسح بدن کار می‌کند. او میگوید
مهاجران کاری تاجیک با مشکل اقتصادی نمیتوانند سری وقت نزد پزشک بروند. بیشتر همین مهاجرا همون حالتهای کمتر وزمین میشن بعد در مراجعت میکنند. و همین درد اصلا در بدن آدم همین عصبانی زیاد مشکلی مقصد کاری وزمین همین چیز زیاد شدن میگیره. وقتی آدم روحانی آرام باشد و به فکرم که یک جور گمجاش باید درد نکنه. آمار مهاجران تاجیک که هنگام کار در روسیه بیمار میشوند موجود نیست. با وجود مشکل بودن شرایط کار و زندگی، مهاجران در روسیه انتخابی دیگر ندارند. در تاجیکستان بیکاری مشکلی اساسی ساکنان است و اگر کار هم یافت شود، معاش ساکنان را قانع نمی کند. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. در حالی که صدها شهروند تاجیکستان در جستجوی راه رفتن به کره جنوبی و کار در آنجا هستند، نمایندگان این کشور در دوشنبه هنر و عنعنه‌های ملی خود را نمایش دادند. معرکت در دوشنبه گذشت و خبرنگار رادیو آزادی هم آن را مشاهده کرد. گزارش همکارم امیر ایسوف را می‌بینیم. در میدان 800 سالگی مسکو پایتخت فستیوال کره برگزار گردید. ساکنان دوشنبه امکان خرید محصولات کره‌ای پیدا کرده و با بازی‌های عنعنوی مردم کره شناس شدند. اینچنین در بعضی آنها اشتراک کردند. آشپزان و قنادان طعام‌های با لذت و شیرینی‌های کره‌ای را به ساکنان پایتخت و مهمانان پیشکش نمودند. ما بسیار می‌خواستیم که همین خیل کنفرانس و همین خیل فستیوال ها زیادتر شود. کارمند سفارت کره جناب لی سونکو ضمن صحبت با رادیو آزادی تاکید نمود که اصلا این چاره‌بینی برای تجلیل 30 سالگی استقرار مناسبت‌های تاجیکستان و کره برگزار شده ایستاده است. این اصلا این چاره‌بینی برای تجلیل 30 سالگی استقرار مناسبت‌های دیپلماتیک تاجیکستان و کره برگزار شده ایستاده است. ما انتظاری داریم که توسط برگزار نمودن چاره‌بینی مذکور و چاره‌بینی مذکور که فرهنگی میباشد، فرهنگ کره‌ای را معرفی نماییم و اینچنین توسط توسط فهماندن فرهنگ کره میخواهیم که مناسبت‌های سیاسی و اقتصادی نیز رشد نمایند بین هر دو کشور. این شیرینی‌ها را اصلا ما در کره آموزگاران به ما آموزاندند و در اینجا ما آنها را آماده کردیم و به فروش برآوردیم. امسال چه فرق داره؟ امسال بسیار قلن شد. بسیار چی شد؟ بسیار قلن فستیوال قلن شد. پیشتر در چیپاناستی دیگه جو بود، لیکن یک در جایی که قلن نبود. امسال بسیار قلن شد و سفیر نو از کره آمد برای آنکه بسیار قلن شد. با بسیار عادت کره در کار نکرد، لیکن امسال بسیار کریگی که در دوجا زندگی میکنه خدمت آمد که همه یاری داده ایستاده است. من میخواستم که مردم تاجیک و مردم کریگ جنوبی خیلی نزدیک شود، فرهنگ کریگی را امی که نشان میده که فکر حس میکنه، همه تاجیک حس میکنه کریگ بسیار دور نه نزدیک است، یک اویله میگه یک برادر. روزهای کره جنوبی در تاجیکستان تا آخر ماه با نمایش فیلم ها، نمایش عکس ها، بیزنس یارمارکا ادامه خواهد یافت. مقامات در ولایت سوغ نسبت به کاتبه یک دادرس بازداشت شده 2 پرونده دیگر باز کردند. عزیزه حیدر و پیشتر تنها با قلابی ایبدار میشد، ولی مقامات حالا او را برای از خود کردن و صرف نادرستی مبلغ و ساختکاری دلیل ها نیز ایبدار کردند. برنامه اخباری آزادی پایان یافت. خبر و گزارش‌های بیشتر را در سامانه ما و صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک، اینستاگرام، تلگرام و توییتر پیدا کنید. خدا نگهدار.